در این برنامه به معرفی جنگنده نسل پنجم JC01 چین خواهیم پرداخت. زمانی که چین جنگنده J20 رو به عنوان اولین جنگنده نسل پنجم این کشور به نمایش گذاشت، تقریباً در غرب در موردش اطلاعاتی وجود داشت و دست کم میدونستم چین دنبال چنین جنگنده‌ایه و حتی شکل کلی اون رو میتونستم پیش بینی کنم. ولی JC01 فرق داشت. تقریباً در غرب هیچ کس در مورد وجود اون تا روزی که به نمایش گذاشته شد اطلاعاتی نداشت. اولین بار در اواخر سال 2011 بود که تصاویری از JC01 با کیفیت کم در حال انتقال در جاده روی زمین در اینترنت دیده شد. برخی صرفاً اون رو یک جنگنده آموزشی می‌دونستند، ولی این جنگنده جدید در 31 اکتبر سال 2012 پرواز کرد و با رسانه‌ای شدن همه رو در غرب شگفت زده کرد. در نگاه اول به خوبی مشخص این جنگنده به شدت تحت تاثیر جنگنده لاکهید مارتین F-35 ساخته شده. برای ساخت ویدیوها تایم زیادی صرف میشه. ممنون میشم برای حمایت از من این ویدیو رو همین الان لایک بکنید. از نظر ظاهری شباهت‌های بسیاری بین این دو جنگنده است. اگرچه از داخل تفاوت‌ها بسیار زیاده و در واقع JC01 یک الهام برداریه تا یک کپی برداری. اگرچه شایعات بسیاری وجود داره که اطلاعات جنگنده F-35 از پنتاگون توسط چین هک شده و حتی این شایعات رو مقامات پنتاگون نیز گهگاهی تایید میکنن، ولی واقعیت اینه که به غیر از شباهت ظاهری چیز زیاد مشترکی بین F-35 و JC01 دیده نمیشه و احتمالاً اطلاعاتی هم اگر به سرقت رفته باشه برای J20. JC01 دارای بالهای کوتاه، دو سکان عمودی وی-شکل و ورودی هوایی کاملا مشابه به F-35. این که JC01 از چه آلیاژی ساخته شده مشخص نیست، ولی منابع غربی معتقدند بدنه دارای بخش بسیار زیادی کامپوزیته و احتمالاً در نسخه‌ای که به خدمت ارتش چین در خواهد آمد دارای روکش جاذبه رادار نیز خواهد بود. در JC01 مشابه F-35 تلاش در پنهانکاری شده و از همون شکل بدن استفاده شده و حتی تلاش در مخفی کردن تیغه های فن موتور برای کاهش امواج برگشتی رادار شده، ولی کیفیت مواد جاذب رادار مشخص نیست. البته بر اساس داده های موجود از اونجایی که JC01 قرار بوده یک جنگنده ارزان‌تر برای خدمت در کنار J20 باشه، باید سطح مقطع بالاتری داشته باشه و بسیار از منابع از JC01 به عنوان یک جنگنده نسل 4.5 نام میبرن. خود چین اعلام کرده نسخه صادراتی که FC31 نامیده میشه یک نسل 4.5، ولی مشخص نکرده چه چیزی باعث میشه که FC31 یک نسل 4.5 باشه و JC01 یک نسل 5. بزرگترین اختلاف بین JC01 و F-35 در موتور اونهاست. JC01 دارای دو موتوره، در حالی که F-35 تک موتور است. این جنگنده از دو موتور توربوفن RD93 بهره میبره. این موتور نسخه ای از موتور RD33 امکاست که قبلا روی جنگنده JF17 چینی نصب شده بود. این موتور تا الان تنها بر روی جنگنده های صادراتی چینی همچون JF17 نصب شده. موتور RD93 نه تنها نیروی بیشتری رو نسبت به RD33 ایجاد میکنه، بلکه تعمیر و نگهداری بسیار آسانی داره. و برای نمونه در حالی که عمر تعمیراتی RD33 حدود 2200 ساعته، عمر تعمیراتی این مدل 4000 ساعته. هر کدوم از این موتورها 11106 پوند بدون پس‌سوز و 19000 پوند با پس‌سوز رانش ایجاد میکنن
که رانش به وزنی رو برای J31 ایجاد میکنن که رقم قابل ملاحظه ایه. خروجی موتور برخلاف خروجی موتور F35 که دارای دندون است، برای انحراف امواج رادار دارای شکلی ساده است که در رادار گریزی اون تأثیر منفی داره و همچنین خروجی موتور هیچ گونه سرامیکی برای کاهش امواج فروسرخ دیده نشد و همچنین بیرون موتور نیز بدون پوشش خاصیه و البته ممکنه در آینده در نسخه تولید این مشکلات برطرف بشن. در مشخصات اعلام شده در مورد این جنگنده اومده که بیشترین سرعت اون 1.8 ماخه و برد پروازی اون با سوخت داخلی 2000 کیلومتره. راداری که روی J31 نصب شده رادار آرای فازی فعاله. این رادار توان کشف 40 هدف و تعقیب 10 هدف و درگیری همزمان با 2 هدف رو داره و گفته شده دارای برد 75 کیلومتر بر ضد یک هدف 1 متر مربعی و 135 کیلومتر بر ضد یک هدف 3 متر مربعی در ابعاد یک جنگنده F16 است. بر اساس گفته بسیاری از منابع J31 از هشدار دهنده راداری استفاده میکنه. هشدار دهنده فروسرخ برای هشدار در مورد نزدیک شدن موشک به چشم میخوره. گفته شده برد هشدار سامانه هشدار دهنده فروسرخ روی J31 حدود 10 کیلومتره. J31 داره یک دهلیز یک تکه با 2 در بازشونده به 2 طرف در زیر بدنه به سبک F35 و J20 که گفته میشه توان حمل 4 موشک رادار فعال PL12 رو داره. البته برخی منابع میگن توان حمل تا 6 موشک شامل 2 موشک PL12 و 2 موشک فروسرخ رو داره. ولی J31 همانند F35 فاقد دهلیز کناری برای پرتاب موشک‌های فروسرخ به سبک J20 و یا F22. البته همانند تمامی جنگنده‌های نسل 5 دارای جایگاه خارجی زیر بال نیز هست و توان حمل 3 جایگاه تسلیحاتی زیر هر بال رو داره که البته در این صورت سخت مقطعی اون افزایش پیدا میکنه. اینکه چه سلاح‌هایی در لیست تسلیحاتی J31 در بخش حملات هوا به زمینه مشخص نیست، ولی به احتمال قوی این نسخه توان حمل بمب‌های هدایت اپتیکی و ماهواره‌ای ساخت چین رو در درون دهلیز داخلی و موشک‌های ضد رادار و ضد کشتی چون نسخه‌های چینی خاصی 1 و موشک‌های ضد کشتی چون C802 و 803 و انواع دیگر موشک‌های کروز چینی رو در زیر بال داره. همچنین هیچ نشونه‌ای از وجود توپ داخلی روی J31 وجود نداره که البته باید دید آیا در نمونه‌های بعدی نصب میشه یا نه. ولی به نظر میرسه J31 به زودی از چشم چینی ها میفته چون تنها از سال 2012 تا ماه پایانی سال 2016 تنها یک پیش نمونه از این جنگنده پرواز کرده و بعد از اون هم پیش نمونه دوم که تفاوت زیادی با نسخه اولیه داشت تنها مورد آزمایش قرار گرفت و سفارشی دریافت نکرد و در نمایشگاه سال 2014 چین نیز این جنگنده به عنوان یک جنگنده صادراتی برای اونهایی که توان خرید F35 و یا سوخو 35 رو ندارن معرفی شد. J31 اصلا پیچیدگی J20 رو نداره، از اون کوچکتره و احتمالاً با در نظر گرفتن بال کوتاهش چالاکی کمتری داره و برد و حمل محمولی اون نیز کمتره و موتورهای کم توانتری داره.